سلام، ویدئوی جدید داریم. خیلی خوش اومدید. قراره این لباس جذاب با هم دیگه ببافیم که خیلی خودم دوستش دارم. یک استایل خیلی بانمکی داده بهم که عاشقش شدم. توی این ویدئو قرار یقه یاد بگیریم چجوری بدون این که نوار زنجیره ببافیم خودمون رو خسته کنیم، بافت رو شروع کنیم، یه بافت ساده رو تجربه کنیم و اینکه این آموزش برای بچه‌هایی که مبتدی هستنم جوابه. به راحتی میتونن از پسش بر بیان یه لباس خوشگل ببافن. برای سایز بچگونه تا بزرگسالم به راحتی قابل اجراست. کافیه که ویدیو رو با دقت نگاه کنین و تا انتها خوب به جزئیات دقت کنین. من سعی کردم تمام نکات رو بهتون بگم. برای این بافتم حدود 370 گرم نخ برای من مصرف شد. سایزم 38. برای سایزهای بزرگتر 1 کلف 2 کلف باید اضافه تر بگیریم به تناسب سایزی که دارین، به تناسب قدی که میخوایم. ببینین قد کاری که من خواستم تا روی باسن من قرار گرفته. حالا بستگی داره که شما تا کجا بخواین باشه و قد آستینی که میخواین بعد به چه شکلی باشه. به همه این نکات دقت کنین. نخ مصرفی خودتون تخمین بزنید. من متراژ نخم توی ویدیو براتون گفتم که متراژ نخ من چند اندازه بوده. اگر هنوز کانال سابسکرایب نکنین کار انجام بدید، زنگ روی پیجم روشن کنین. به زودی لباس خیلی قشنگتری به کانال اضافه میشه، توی یه پلیلیست قرار میگیره. حتما به کانال سر بزنین، بریم که با هم دیگه ویدیو رو ببینیم. بچه‌ها من اینجا براتون یه سری نخ آوردم. حالا خودم میخوام با این نخ صورتی ببافم، ولی فقط این نخ‌ها رو آوردم که بهتون نشون بدم شما برای این لباس هر نخی که بخواین میتونین استفاده کنین. مهم کاربردیه که شما مد نظرتونه. بر اساس کاربردی که مد نظرتونه نختون رو انتخاب کنین. میتونه موهر باشه، میتونه کتان باشه یا هر آیتم دیگه‌ای. پس روی انتخاب نخ زیاد سخت نگیریم. من خودم از این نخ صورتی که تعداد بالا داشتم میخوام از این کار استفاده کنم و دیگه برای این ژاکت نخ دیگه‌ای در نظر نگرفتم. میتونه کتان گلد باشه یا اینم جینز یا هر نخ دیگه‌ای. پس مهم اینه که کاربردش برای شما چه، جنبش تزئینیه، گرمایشیه یا هر چیز دیگه‌ای. خب این از این. نخی هم که من میخوام ازش استفاده کنم نخ هیمالیاس و نمیدونم الان پیدا میشه یا نه. 100 گرمی 315 متره و حالا بافت رو انجام میدم که با هم دیگه ببینیم بافت باید به چه شکلی باشه. مهم اصول بافت، مهم اصول اندازه‌گیریه و دیگه بقیه موارد دیگه میشه فرعیات. حالا دیگه نخ سلیقه خودتونه. بافت چون یک بافت روون و ساده است و زیاد انتخاب نخ توی نحوه بافت و اجرا دخیل نیست. اندازه ها رو بهتون میگم که باید به چه شکلی، به چه نحوی اندازه بگیرین. باقی موارد دیگه با حساب کتاب خودتونه. من برای این نخ قلاب شماره 3 انتخاب کردم. شما هم اگر با همین ضخامت آلیزه کتان گلد بخوایم ببافین، قلاب شماره 3 3.5 قلاب مناسبی هست. برای این کار شما به متر احتیاج دارین و یک سری هم مارکر کنار دستتون باشه. این از این. برای این لباس شما نیاز به یک نوار زنجیره دارین که روش پایه بلند بافته میشه. اما خب من برای راحتی کار شما و اینکه نمیخوایم همش درگیر شمردن زنجیره ها باشیم که ببینیم چه میزان پایه‌ای روش قرار بگیره و این ابعاد اندازه‌مون به چه شکلی باشه، شروع کارمون رو با همون پایه بلند انجام میدیم. اما باز هم بهتون میگم برای اینکه اندازه دقیق نخ شما دستتون بیاد که یک بافت 10 در 10 چه تعداد زنجیره‌ای نیاز داره یا
20 تا زنجیره مثلا چه ابعادی رو بهتون میده، حتما نیاز یک دونه بافت کوچیک آزمایشی ببافین. مثلا 20 تا زنجیره ببافین ببینید چند سانت بهتون میده، یا 10 سانت ببافین ببینین چه تعداد زنجیره‌ای نیاز داره. که البته به نظر من تعداد زنجیره ها رو بشمارین ببینید چه ابعادی بهتون میده، خیلی راحت تر میکنه کارتون رو. بعد از اینکه این تخمین رو به دست آوردیم شروع میکنیم به بافتن. مضرب این بافتمون زوجه، یعنی هر 2 تا زنجیره یک پترن بهمون میده. اینم در نظر داشته باشین که تعداد پایه های بلند که میبافین باید مضرب 2 باشه. خب این از این. الان من میام 4 تا زنجیره میبافم. 1 2 3 4. و بعد از اینکه 4 تا زنجیره بافتم، ببینین بعد از اینکه 4 تا زنجیره بافتم میام به خونه اولی، به زنجیره‌ای که اول بود پایه بلند میبافم. پایه بلند رو باید به چه شکلی ببافم؟ قبلا چجوری بود؟ هر دو تا من پایه بلند میبافتم. اما برای اینجا که ما میخوایم شروعمون از پایه بلند باشه، میایم اولی رو رد میکنیم، دومی رو قدش رو میکشیم 2 تا، بعد حالا 2 تا. دیدین؟ دوباره یه حلقه روی قلاب از این نقطه، ببینید از این نقطه یه حلقه میگیرم. این حلقه‌ای که میگیرم اندازه هاشو سعی میکنم یک میزان باشه، چون این میشه در واقع نوار زنجیری که این پایین قراره شکل بگیره. پس ببینم باید حواسم باشه. 1 دونه، حالا قد پایه و گندمی بالا، یه حلقه روی قلاب از این دونه اولی، اندازه زنجیره پایه میشه. این قسمت رو کمی میکشم. خب این میشه گندمی بالای کار. به همین سادگی ببینید شما دارین یک نوار پایه بلند میبافین بدون اینکه از زنجیره بافی شروع کرده باشین. خیلی هم راحت تر قابل شمارشه. من این نوار رو باید ببافم تا کجا؟ تا اندازه‌ای که بتونم قد لباسم رو در بیارم. حالا قد لباس باید به چه شکلی باشه؟ ببینین حالا من نقاشیم حالا یه ذره بدم شده. ببینین از روی سرشونه تا قدی که میخواین، خب هر اندازه که میخواین ضرب در 2 میکنین. این میشه اندازه نهایی نوار پایه بلندتون. پس این از سرشونه، از بالاترین قسمت سرشونه تا قد لباس که مد نظرتونه ضرب در 2. این کار رو کنین قد نواری که باید ببافین رو بهتون میده. از قبل این باف رو انجام داده بودم و اندازه که میخواستم رو نوار بافتم. خب با توجه به این الان یه چیز کوچیک میبافم که فقط پترن رو بهتون نشون بدم، بعد بریم برای ادامه بافتمون. خب این الان میره کنار. ببینین برای اینکه رج بعد رو شروع کنیم من میخوام بهتون یه تکنیکی یاد بدم که با این تکنیک دیگه شما نیاز نباشه شروع کار مثلا زنجیره بزنین. نه،
زنجیره نمیزنیم، منتها میایم چیکار میکنیم؟ این قسمت حلقه رو بلندتر میگیریم، یک دور حلقه رو میگردونیم. ببینید الان یک پیچی اینجا داریم. خب از این پیچی که اینجاست، خب از این پیچی که اینجاست یک دونه حلقه رد میکنم و دوتای بعدی دقیقاً شبیه پای بلنده. یک زنجیره میبافم، یک حلقه روی قلاب، اولی نه، این اولی پایه نه، پایه دوم پای بلند میبافم، دوباره زنجیره، اولی نه دومی، دوباره زنجیره، اولی نه دومی، هر یک در میون پای بلند میبافم. بعد از اینکه این رج رو بافتیم دوباره باید بیایم همون کار رو تکرار کنیم. خب و من شروع کنم ببینید وقتی این پیچ انجام میشه از این نخ من باید یه نخ بکشم و کار پایه رو انجام بدم. یه حلقه رو قلاب توی این فضای خالی یه دونه پایه بلند میبافم، دوباره روی پایه بلند میبافم. پس چی شد؟ توی این فضاها باید پایه بلند ببافم و روی پایه ها هم پایه بلند بافته بشه. خب این میشه پترن کلی این لباس. خب این میشه پترن کلی لباس. شما بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم نگاه کنین، کامل بافت رو انجام میدیم به اندازه‌ای که مد نظرمونه تا برسیم برای ادامه بافتمون. سایزی که مد نظرمونه ببینین این قسمت، از این قسمت یه همچین نواری باید ببافین. خب یه همچین نواری باید بافته بشه. خب به این توجه کنین، این قسمت دوتا که وقتی روی هم میاد تازه این سمت کاره. خب یعنی یکی سمت جلو یکی سمت پشت. برای قسمت پشت کار ما این قسمت یک 2 سانت اندازه 2 سانتیمتر پایین میایم. خب پایین میایم و به اندازه 5 تا 7 سانتیمتر. خب 5 تا 7 این قسمت فاصله باید بافتمون باشه. برگردیم به بافت. ببینین بافت رو روی همدیگه بذارین، کاملا روی همدیگه باشه و ترجیحاً اگر براتون ممکنه، یعنی اگه این کارو بکنین که بهتر میشه، قشنگ دونه روی دونه بذارین. خب ببینین قشنگ دونه روی دونه مرتب. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین، خب دونه روی دونه قشنگ مرتب که قسمت وسط کار مشخص بشه. قسمت وسط کار رو یه مارکر میذارم، قفلش میکنم و این باف رو تا اینجا 2 سانت قبل از جایی که مارکر میذاریم، 2 سانت قبل از جایی که مارکر میذاریم یه مارکر دیگه میذارم و
بافت رو از اینجا تا این نقطه میبافم. خب الان فقط بافت رو از اینجا تا اینجا شروع میکنم به بافت. به اندازه 5 تا 7 سانت من فقط این قسمت رو ادامه میدم. این قسمت رو شروع میکنم به بافتن بر اساس دور گردنم. خب اگر گردنی متوسط و ظریف داریم 5 سانت خوبه. اگر نه کمی ضخیم‌تره حدود 7 سانت اوکیه. برای سایز 50 به بالا 7 سانت در نظر بگیرین. برای سایز زیر 50 5 سانت خوبه. مورد بعدی اندازه پهنایی که قبل از این که جدا کنیم باید بدونیم. این قسمت پهنای کار باید کجا رو در نظر بگیریم؟ توی اون اندام باید ببینین شکم برجسته تره، دور سینه برجسته تره، کدوم نقطه از بدن برجسته تره. همون رو اندازه میگیرین، دور تا دورش اندازه میگیرین، تقسیم بر 4 میکنین. اندازه‌ای که باید به این قسمت باشه به دست میاد. بعد از اینکه تقسیم به 4 کردین 10 سانت اول 10 سانت کم کنین، بعد تقسیم به 4 کنین. این رو هم یادم رفت بگم. اول 10 سانت کم میکنیم. اندازه به فرض دور سینه منهای 10 تقسیم بر 4. خب اینو در نظر میگیرین. هر اندازه‌ای که هست این قسمت پهنای شما رو میده. این قسمت بافت اگر قرار آزاد باشه منهای 10 نکنین، منهای 8 کنین. خب به اینا همه توجه کنین. اگر هم دیدین خیلی نوارتون باریک شده، چون از اون طرف هم باید در نظر بگیرین. اگر خیلی هم پهن بگیریم، اگر خیلی این قسمت رو پهن بگیریم، این سرشونمون خیلی افتاده میشه که ما حالا سلیقه منه زیادم با سرشونه افتاده موافق نیستم. سعی میکنم همین اندازه رو بگیرم و باقی اندازه ها رو این قسمت جلو و پشت جبران کنم. خب یا بندازم برای قسمت زیر بغل جبران کنم. بافتتون خیلی قشنگتر میشه. سعی کن روی سرشونه این کار رو انقدر نندازین و بیشتر پهنای بافت رو روی قسمت جلو و پشت این قسمتی که اضافه میکنیم یا این قسمت که میتونین اضافه کنین روی این قسمت ها متمرکز کنین. ترجیحاً هم زیر بغل نباشه، چون برای قسمت حلقه آستین و بافت آستین یه ذره چالش میخورین. ترجیحاً بذارین بافت رو برای قسمت جلو و پشتی که قراره یقه کار رو اجرا کنیم. حد فاصل یقه قسمت پشت رو بافتم و الان میخوام دیگه بیام به قسمتی که دوباره میخوایم این نوار رو وصل کنیم. خب میخوایم برای قسمت سمت راست یا چپ لباس رو بخوایم اجرا کنیم. الان باید چک کنم اول. ببینین تمیزی کار خیلی مهمه، چون شروع کار رو اومدم با این قسمت، با این طرح پترن پایه یک درمیون بافتم، انتهای این حالت یقه رو هم میخوام با همین طرح پایان بدم. خب یعنی من نمیام به خاطر اینکه فقط به اون سایز برسم، مثلا تا اینجا 5 سانت من میشد، من با همین پترن بخوام کار رو رها کنم. نه، میام اول عین همین پترن رو تکرار میکنم. یعنی زیبایی و نمای کار باز برام خیلی مهمتره. خب الان این قسمتیه که میتونم رهاش کنم. الگوی منم به شکلیه که این قسمت الان باید پایه کامل بافته بشه و این قسمت ادامه داشته باشه که به اندازه این ساز، یعنی دقیقاً به همین اندازه پیش بره. یعنی این قسمت دیگه بافت رو باید اضافه کنه، به همین اندازه پیش بره. توجه کنین اینجا، خوب دقت کنین.
اگر میخواین، خب این پترن از همینجا شروع شده بود، از این قسمت همین تر شروع شده بود، با همین تر هم من پایان دادم. الان این قسمت میخوام مثل این اجرا کنم، یا میتونم به همین تعدادی که اینجا پایه دارم، یعنی از این نقطه که مارکر زرد هست تا این نقطه هر تعداد پایه‌ای که دارم زنجیره ببافم. خب یک نوار زنجیره ببافم. یا میتونم یک کار دیگه کنم که من خودم میخوام این کار رو انجام بدم، چون نیاز دارم میخوام مثل قسمت اول خب پایه ببافم، تا اینجا پایه ببافم و همین نوار رو با پایه پیش ببرم. یعنی دیگه نمیخوام یه نوار زنجیره ببافم بعد بیام روش برگردم و پایه بلند ببافم. میخوام بیام چیکار کنم؟ مستقیم همینجا رو پایه بلند ببافم که تا برسم به این نقطه. میام چیکار میکنم؟ اول اینو قفل میکنم، اینجا نخو میچینم. یه نکته دیگه‌ای که باید حالا دقت کنم به حالت بافته، این که بافت من الان این قسمت روی کاره یا پشت کاره. من اگر بیام این قسمت الان نکنید این میشه پشت کار. خب اگر بیام از اینجا پایه بلند رو ببافم میشه روی باف. یعنی من وقتی اینجا قسمت پشت بافت رو دارم، الان بیام از اینجا شروع کنم روی بافته، لباس من زیبایی خودش رو از دست میده، اون قشنگی لباس من کم میشه. پس یک راه حل دیگه ای باید براش اجرا کنم. اونم چیه؟ اونم به این شکله که من باید جداگانه این نوار رو ببافم، به این اندازه که رسیدم این نوار باف به این اندازه نوار پایه بلند رو میبافم، به این میزان که رسیدم به این قسمت وصل میکنم و ادامه رو روی باف اجرا میکنم. خب من این نوار پایه رو بافتم و الان این قسمت میشه روی بافت من و این سمتم روی بافته. خب این میشه پشت بافت. دلیل این که پایه رو از این سمت شروع نکرده بودم، ببینید اگه این سمت شروع میکردم این میشد روی باف و این قسمت میشه پشت باف. خب اصلا قشنگ نیست. پس این کار نکردم، یه نوار جدا بافتم و الان اینو به این میخوام وصل کنم و دیگه بقیه پایه ها روی این نوار بافته میشه. ببینین این قسمت رو دوباره نگاه کنین، به این شکل قراره بافته بشه. این نخو هم میخوام این قسمت پنهون کنم، اضافه نخو که واسه رج قبل بود چیدیم میاد روی کار و الان یک حلقه روی قلاب از این نخ، از این قسمت و این قسمت من نخ جدید رو میگیرم و یک پایه معمولی میبافم. این از این. خب حالا روی بعدی دقیقا مثل الگوی قبلی پایه میبافم به همین شکل. حالا این نقطه‌ای که این قسمت این شکلی شده، قسمت بافت یقه خودش درست میشه، جبران میشه. این الان وصل شد و دیگه به راحتی میتونم پایه روی پایه مثل پترن قبل فقط بافت رو انجام بدم. الان باید چی کار کنم؟ دقیقاً چیزی که این سمت، ببینین این سمت هر چی که بافتم این قسمت به همین اندازه، به همین تعداد رنج، خب باید این قسمت رو این سمتم تکرار کنم. قسمت لبه بالا رو هم کامل بافتم و الان دیگه این میشه قسمت جلوی لباسمون. این قسمتی هم که تکمیل شده میشه قسمت پشت لباسمون و حالا باید این بخشی که قراره برای قسمت جلو رو هم خوری که میخوام اینجا تشکیل بدم با هم دیگه یه حالت 7 بسازیم، یقه 7 بسازیم. بعد برای این قسمتش هم یه یقه اضافه میکنم. اینجا اگه یادتون باشه گفتم 2 سانت پایین تر در نظر میگیریم که این 2 سانت میشه مال قسمت پشت. این خط دقیقاً سرشونه ماست و اندازه ها رو از این خط سرشونه در نظر میگیریم.
خب به این توجه کنیم. من حدود 14 سانت در نظر گرفتم. ببینین 14 سانت در نظر گرفتم و از اینجا شروع میکنم به ساخت قسمت هفتی بخش جلو. قد یقه شما هر چی که میخواد باشه یه چیز سلیقه‌ای خودتون باید تشخیص بدیم. من یه سمت رو بافتم که فقط بهتون الان نشون بدم که کار باید نتیجهش چی باشه. ببینید یه همچین چیزیه. خب وقتی این سمت هم بافته میشه میاد روی همدیگه رو هم خور میشه. بچه ها توجه کنیم، ما برای قسمت جلو یه ذره بافتمون باید بیشتر هم باشه. پس این رو هم خور و اون 2-3 سانتی هم که برای بخش جلو چون برجستگی داره نیاز داره که فضای بیشتری داشته باشه. برای همین ما با اضافه کردن این قسمت این فضایی که نیاز داریم رو جبران میکنیم. حالا باید بافت به چه شکلی باشه؟ ببینید الان من بخوام به این قسمت اضافه کنم بافتو میشه چی؟ الان من شروع کنم به این سم بافتن میشه پشت کار. نکن شروع کنم به بافتن میشه پشت کار. پس از همینجا باید بافتو انجام بدم. این قلق ریز و قشنگ توجه کنین چون خیلی مهمه. ببینید اگر من از این سم شروع کنم به بافتن نخو بیام اینجا وصل کنم به بافم، روی کار به روی کار میشه. رج بعدی که میخوام ببافم میشه پشت کار. ببینید الان اینجا چجوریه؟ روی کار، پشت کار، روی کار. این ترتیب باید برقرار باشه، بافتتون تمیز باشه. پس من الان احتیاجم اینجا بشه پشت کار من. خب پس باید چیکار کنم؟ اینو برمیگردونم و از این قسمت ببینین این باید برگرده، کار من از اینجا شروع بشه. یک سمت لباس به این شکله، سمت دیگه لباس ممکنه برعکس باشه. ممکنه مثلا شما نیاز باشه که از اینجا کار شروع کنی. رو و پشت و روی بافت خودتون رو اول چک کنین، بعد نختون رو وصل کنین و بافت ادامه رو ببافین. خب ما از همینجا نیاز داریم که این هفتی رو دیگه یواش یواش ببافیم به این شکل. یعنی هر رجی که اضافه میکنیم این قسمت حالت کج و کاهشی هم داشته باشه، بعد به این شکل در بیاد. خب به این شکل باید در بیاد. الان باید چیکار کنم؟ نخو میام اینجا گره میزنم. همین نقطه‌ای که علامت گذاشتم 2 سمت رو دیدین دیگه. من علامت گذاشتم، از اینجا علامت گذاشتم، شروع کردم به کم کردن. از این قسمت هم عین همون دونه پایه ها رو میشمارم میذارم. یکی رو متر زدین، یکی دیگه بعد پایه ها رو بشمارین. به اینا توجه کنین کارتون تمیز در بیاد. الان من اینجا گره بزنم، کار رو شروع کنم به بافتن. یعنی رج پایینی من باید رج پشت باشه که من اینجا بیام شروع کنم به بافتن. ببینید الان قرار ما اینجا کم کنیم کارو. این گره اول، خب بعدی رو میخوایم بزنیم. ببینید این پایه هنوز کامل بافته نشد، 2 تا زنجیر است، یه پشت قلاب، قرار بود یک درمیون باشه دیگه، وسطی نه، پایه بعدی، پایه رو پایه. خب بعدی رو میگیریم، اینو هم نیمه میبافیم، بعد این 2 تا رو با هم دیگه میبافیم. خب الان این شکلی شد، دیدین هیچ زنجیری بینش نبود. الان یه زنجیره بینش، این میاد اینجا، یک پشت قلاب، یک درمیون. دقیقاً پترن حالا به همون شکلی که قبلا بافته بودیم فقط ادامه میدیم. خب همطور که بهتون گفته بودم قسمت مربعی رو بافتم، قسمت تمام پایه رو هم بافتم. رسیدم به این قسمت که باید یه دونه اینجا ببافم و یه دونه روی این پایه، اما 2 تا رو میخوام یکی کنم. پس این پایه رو تا نیمه میبافم، دوباره پشت قلاب میگیرم و روی این پایه نیمه با هم دیگه یکی. دیدین؟ الان باید بافت برگرده دوباره و پایه های بعدی یکی بشن. چی جوری؟ پایه اول رو میگیرم تا نیمه، یک حلقه روی این، خب تا نیمه 2 تا یکی به این شکل. دیدین؟
و الان دوباره یک زنجیره روی این پایه، یک درمیون پایه می بافم. این روند رو باید تکرار کنم تا به اندازه‌ای که باید اجرا بشه. دو سمت یقه که آماده شد، ببینن قسمت رو هم خورش و بخش یقه ها آماده شد و حالا باید پهلوی بافتمون رو به هم دیگه وصل کنیم، بریم سراغ آستین. اندازه دور حلقه‌ای که مد نظرمونه حساب میکنیم و بر اساس همون این قسمت رو علامت میذاریم. به همون میزانی که نیاز داریم. ببینید بچه، به سایز خودتون بستگی داره، به اینکه دور حلقتون دوست دارین چه اندازه‌ای باشه. پس چیزی نیستش که من بخوام برای شما مشخص کنم که چه دور حلقه‌ای برای شما مناسبه. دور حلقه خودتون یا مشتریتون رو حساب میکنین و بر اساس همون این قسمت تقسیم به 2 میکنین، متر میذارین و هر اندازه که باید باشه از همین قسمت فاصله میذارین و علامت میزنین. بعد شروع میکنین به بافتن. خب فقط توجه کنین هر قسمتی که اندازه نهایی شما شد، شما باید چیکار کنین؟ بعد از اینکه علامت زدین تعداد پایه ها رو میشمارین و برای سمت روبرو هم باید همون تعداد پایه ها رو در نظر بگیرین. خیلی این قسمت مهمه که دو سمت کار اندازه هاشون یک میزان بشه. ببینید من حلقه آستین رو ببینید از این قسمت تا اینجا حدود 17 سانت در نظر گرفتم. خب اون سمتم 17، دوتا با هم دیگه. خب قسمت نصفش شد 17 سانت. از این قسمت اومدم دیگه علامت نزدم، با متر حساب نکردم هر سانتی این سمت بیام این سمت هم سانتش حساب کنم، نه، تعداد پایه ها رو شمردم بدونه. ببینین از این قسمت راحت تر میتونم بشمارم. از این نوار شمردم به 33 که رسیدم مارکر گذاشتم، این سمتم شمردم 33 تا مارکر گذاشتم. خب حالا این دو سمت رو قرار به هم دیگه وصل کنم. ببینید طرحی که قرار وصل بشه طرح این قسمت حالت یک درمیون پایه است. خب یک درمیون پایه یعنی بافت از پشته. ببینید این بافت از رو بود، این بافت از پشته. پس روی کار من میشه در اصل داخل بافت من، یعنی من الان نخو باید بیارم این قسمت و از داخل کار شروع کنم به بافتن. خب من باف رو با شلالم میتونستم وصل کنم، ولی گوشه کار ببینین به این شکل در می اومد. اما من میخوام همین بافت شطرنجی رو داشته باشم، همین بافت یک درمیون رو داشته باشم که هم یک فاصله جزئی به هم میده، یه فضایی به هم میده و همین که بافت من یک دست میشه، یعنی همه جا دیگه شبیه هم میشه. حالا با هم دیگه به طبق روشی که من قرار وصل کنم میتونیم وصل کنین، میتونیم شلال بزنیم. بچه ها ببینین من الان میخوام این دوتا رو به هم وصل کنم. یه سمت رو گذاشتم بالا، یه سمتش پایینه. از لبه کار دارم شروع میکنم، نخو به سمت بالا گره زدم. ببینین به قسمت پایه بالایی گره زدم. خب بعد از اینجا یک دونه میگیرم. خب با این اضافه نخ کاری ندارم چون قسمت لبه کار رو میخوایم تمیز کنیم، پنهون میشه. یه حلقه روی قلاب میذارم و از دونه اول یه نخ میگیرم. ببینیم پایه میبافم. دیدین؟ حالا دونه بعدی از قسمت بالا، خب به این سمت دارم، این دونه بعدی رو شلال میبافم. خب یه حلقه روی قلاب، یک دونه رو رها میکنم، رو دونه بعدی پایه میبافم. خب بعدی رو که میخوام بگیرم از این دوتا رد میکنم. بعدی شلال، دوباره یکی رها، بعدی. خب
فقط دقت کنین حواستون باشه پایه های این قسمتی که داره اضافه میشه ببینید روبروی هم قرار بگیره. خب این پایه ها باید کامل روبروی همدیگه قرار بگیره. خب بچه‌ها بعد از اینکه این قسمت بافت پهلوی کار تموم شد، ببینین الان ما بافتمون به پشت بود. برای آستین که الان میخوام آستین رو شروع کنیم به بافتن، بافت باید به رو باشه. خب پس الان کنیم من نخ و بافت و اینا رو از این قسمت رد میکنم که بیاد قسمت روی کار. بچه ببینین من از این قسمت سر قلاب رو رد میکنم، این حلقه رو میارم از این سمت بیرون. خب یک دونه پایه روی این قسمت میخوام ببافم به همون روش. میام پایه بلند رو میسازم، یه زنجیره میگیرم. خب میام اینجا و روی این ببینین این قسمت یه دونه پایه میخواد، یه پایه اینجا میبافم، یه زنجیره. دوباره پایه بعدی کجا میاد؟ ببینید این شکل اگه داشته باشم پایه اصلی من میفته اینو بعد باز کنم، بیام رو پایه اصلیش، این نقطه میشه. خب زنجیره دوباره میشه اینجا، دوباره یه زنجیره این قسمت دیگه، یک درمیون زنجیره پایه. خب این قسمت دور تا دور کار بافته میشه، میاد اینجا. خب آخرین پایه هم بافته میشه که میشه اینجا، بعد این دوتا به هم وصل میشه. رج بعدم دیگه فقط پایه بلند داریم. خب بچه ببینیم من الان این قسمت این اولین رج آستین رو که بافتم، تعداد این پایه ها رو میام میشمارم. تعداد پایه ها رو که شمردم یه جا یادداشت میکنم برای آستین بعدین دقیقاً تعداد پایه ها همین اندازه باشه که دو تا دونه آستینم با هم دیگه یک شکل باشن. الان دیگه مثل همین قسمت پترن فقط کافیه رجا رو انقدر ببافم تا به اندازه‌ای که برای آستین مد نظر دارم برسه. من این سمت آستین رو بافتم، این بهتون نشون بدم. این با همون شیوهی که سعی کردم خط نندازم بافتم که یه خط خیلی نرم و لطیفم داره که زیاد اصلا نشونم نمیده. حالا این بافت رو بذاریم کنار، اندازه قد آستین رو بهتون بدم که به سایز من، به اندازه من قد آستین مثلا از قسمت زیر بغل در نظر بگیرم شده 38-39 سانت. از قسمت سرشونه تا قسمت آستین شده چند؟ 59 60. یه چیزی هلوش این اندازه است که یه ذره بخوره یه ذره قدش هم بلندترم میشه. بخش آستین کامل اجرا شد. حدود 42 رج بافتم. رج آخر رو هم شلال بافتم و کار آستین تموم شد. ببینیم بچه ها الان این قسمت لبه پایینی کاریم. خب از قسمت پهلو که یقه بود اینجا قسمت پایین کار میخوام یک رجیم قسمت پایین اضافه کنم. من نخو میارم این قسمت گره میزنم. خب و به شکلی که این دوتا نخ اضافه که هیچی. خب اینا رو در نظر نمیگیریم. این قسمت یک پشت قلاب میگیرم، میارم این نقطه 1 2 3 تا پایه میبافم. بعد میام روی این پایه
یک پایه می بافم روی قسمت گندمی بالا، یک پایه می بافم روی این پایه ها، یک پایه می بافم، هر یک در میون دوتاش می کنم. ببین روی یه دونه دوتا بافتم، قسمت وسطشون یکی می بافم، روی بعدی که تکیه یه دونه می بافم. خب الان روی بعد این قسمت وسط که میاد یه دونه می بافم، اینی که بدنه کامله دوتا می بافم. این باعث میشه که قسمت لبه کار چین نخوره یا خیلی شلوول یا خیلی خودشو نکشه. الان یه لبه پایینی بافته شد. ببینین رسیدم به این قسمت. خب گوشه ها 3 تا پایه میزنم که این حالت هلال رو به خودش بگیره. 1 2 3. خب بعد میام به این نقطه وصل میکنم ابتدا انتهای کار رو که کارم اینجا بسته بشه. این از این نخو اینجا میچینم که ببینید من به خاطر اینکه تمام این پایه ها روی کار قرار بگیره انقدر نخ میچینم. اگه شما این مسئله براتون مهم نیست میتونید بافت همین جوری هم ادامه بدین، اصلا این همه نخ حالا نچینین. این از این. ببینین الان برای اینکه این کار رو این قسمت من کامل کنم، یعنی قسمت روهم خور و لبه بافتم و فیت کنم تموم بشه، میام چیکار میکنم؟ نخو این قسمت یقه کار دیگه. خب یقه لباسمون این از این. خب از اینجا یه رج پایه دوباره نخ اضافه میکنم، یه رج پایه دور تا دور بافتم میبافم. این قسمت هم میام چیکار میکنم؟ به این نقطه وسط که رسیدم 3 تا پایه بلند میبافم و ادامه باف رو همینجوری ادامه میدم، پایه روی پایه. و دوباره این قسمت روی پایه وسطی میام 3 تا پایه بلند میبافم و میرسم به این نقطه. این قسمت میشه دیگه بدنه کارتون تموم میشه. قسمت یقه من این لباس رو قشنگ این قسمت سرشونهاشو مشخص کردم اینجوری همینجور که میبینی مرتب جلوی خودم گذاشتم و این قسمت که با هم دیگه یقه 7 بافته بودیم و از این قسمت میخوام یه فاصله بدم و یقه کلاسیک رو این قسمت اجرا کنم. خب اینو میتونید بپوشین رو تن ببینین که یقه از کجا شروع بشه بیشتر دوست دارین، پس سلیقه‌ایه. حالا من میتونم بهتون بگم که این اختلاف قدی که تا قسمت 7 ایجاد شده حدود 3 سانت 3-4 سانت فاصله میتونین بدین. یقه رو از اینجا شروع کنین به بافتن. بافتی که برای یقه میخوام اجرا کنم بافت پایه متوسطه و به صورت رفت و برگشتی بافت اجرا میشه. رج اول فقط نکته داره، اونم اینه که این قسمت رو که من علامت گذاشتم از همینجا ببینید. اول این که دقت کنین تعداد پایه ها با تعداد پایه هایی که این سم میذارین باید برابر باشه. این پایه و این پایه باید یک میزان باشه. خب اینو که مشخص کردین جایی که باید یقه شروع و پایانش باشه رو رج اولش شروع میکنیم به بافتن. خب من از همین نقطه نخو وصل میکنم. ببینید از همین قسمت نخو وصل میکنم و پایه متوسط رو شروع میکنم. ببینید فقط 2 قسمت داره. روی تک تک پایه ها من پایه متوسط میبافم. به این قسمت هایی که مارکر هست، یعنی این قسمت هایی که مارکر هست 3 تا دونه باید پایه ببافین. این قسمت 3 تا پایه، این قسمت هم 3 تا پایه و تمام بخش های دیگه همشون به ترتیب همون روشی که برای این قسمت لبه کار اجرا کرده بودیم همینو اینجا هم باید اجرا کنین. ببینین از این قسمتی که علامت گذاشته بودم شروع کردم به بافت پایه متوسط و رسیدم به این نقطه‌ای که الان باید اضافه کنم. الان این مارکر در میارم
این قسمت سرشونمونه. خب و از اینجا من ببینین پایه متوسط. خب قرار بود پایه متوسط 3 تا پایه متوسط میبافم این نقطه. خب و شروع میکنم دونه های بعدی رو خیلی نرمال عادی یه دونه بافتن، بقیه دونه ها یک دونه. خب ببینین این گوشه هم که رسیدین یه دونه گوشه میبافین. خب خیلی عادی و دونه های بعدی. قرار شد یکی نقطه وصل بافیم روی قسمتی که یک درمیون پایه است، یه دونه باز نقطه اتصالش، نقطه ای که پایه هم با هم بافته می شد بدون فاصله 2 تا می بافتیم. خب بعد اتصال. همین کار رو باید این سمت هم انجام بدیم. تا این نقطه انجام میدیم بعد باید پایه رو برگردونیم. به انتهای قسمت یقه که رسیدین این مارکر رو برمیدارین. الان این یه دونه رو عادی میبافیم و حالا وقتی میخوایم برگردیم ببینید الان باید بافت رو برگردونین، این رج رو دوباره ببافین. خب تفاوتش اینه که هر رج شروع و پایانش یک پایه اضافه میکنیم. خب الان یک زنجیره میبافم، این زنجیره پایه نمیدونم، پس میام 2 تا پایه این گوشه پایه متوسط میبافم، بعد میام روی تک تک این پایه ها پایه متوسط میبافم. به همین سادگی. خب الان اون سمت یقم که رسیدم این نوار رو که بافتم، خب نقطه‌مون کجاست؟ اینجا. خب به این نقطه که رسیدم اینجا هم 2 تا پایه میبافم، دوباره رج که میخواد شروع بشه دوباره 2 تا پایه میبافم. شروعشو هر رج شروع و پایانش 2 تا پایه بعد بافته بشه روی دونه آخری، یعنی روی این دونه آخر 2 تا پایه میبافم، بعد دوباره دونه بالایش هم 2 تا میبافم. انقدر ادامه میدم تا به اندازه قد یقه که نیاز دارم برسم. این قسمت هم دیگه فقط پایه روی پایه باید بافته بشه. خب بچه ببینید رسیدیم به دونه آخر. الان باید این دونه آخر رو ببافم چون سر سفت بافته بودم برای شروع گرفتن سخته. خب این دونه آخر رو بافتم، یکی دیگه اضافه، پس لبه کار میبافم، بعد کار رو برمیگردونم. الان باید چیکار کنم؟ الانم همین یه دونه اضافه لبه کار 2 تا میبافم. خب باقی پایه ها پایه رو پایه بافته میشه. ببینید بچه ها الان چند رج اینجا بافته شد، سایز یقه همچین اندازه شد و من دیگه میخوام بخش نهایی کار رو ببافم. قد یقم 6 سانته. حالا شما هر اندازه که مد نظرتونه میتونین این کار رو ادامه بدین. ببینین الان قسمتیه که من میخوام تمام این قسمت ها رو شلال ببافم. ببینین برای شلال بافتن میام اول روی کار رو مشخص میکنم و یقم قسمتی که روی کار قرار میگیره. خب و شلال من باید بیاد روی این قسمت ها بافت بخوره و به این شکل روی این سمت کار اجرا بشه. خب دستمو میبینین از این سمت میاد و از اینجا میاد روی کار.
خب من این قسمت شلال رو ببینیم بهتون نشون بدم. خب من اینجا بافت شلال رو انجام میدم دیگه. اینجا دیگه مهم نیست چند تا، فقط یه خط صاف بمونه، بافتتون صاف باشه و اینکه خودشون نکشه به هر اندازه که میشه. این قسمت ببینید فقط میخوام این حالت صافو داشته باشه. ببینید الان یقه این قسمت تا اینجا به این شکل در اومد. این قسمت هم که میبینین تا وقتی برگردیم شلال از اینجا به ابتدای کار برسونیم این قسمت هم درست میشه. خب این از این اینجا مرتب شد و حالا باید ببینین این بافت میاد این شکلی روی کار. خب حالا شلال باید بخوره اینجا که هم یقه رو حالتش رو خوب نگه داشته باشه. ببینین اینجا به این شکله. ببینین الان از اینجا باید بگیرم، پس نخو میارم پایین کار. خب از اینجا از اولین دونه ای که به بدنه لباسم وصله نخ برای شلال میگیرم به همین شکل. حالا بقیه شلال رو دور تا دور لباس ببینین، دیدین الان یقه قشنگ رو لباس میخوابه. خب این از این. من این قسمت تمام این قسمت ها رو شلال میبافم و اینجاها رو همه رو لبه های کار تا قسمت پایین و همینطور میچرخه شلال بافتنم تا دوباره برگردم به این نقطه همون کار رو انجام میدم و میام روی این قسمت شلال میبافم و دوباره میام به نقطه شروع. این کار رو کنین دیگه لباستون تکمیله. اگر دوست دارین میتونین دکمه بهش وصل کنین، اگر که نه میتونین به همین شکل آزادم از این لباس استفاده کنین. فقط الان باید یه اتوی بخار بهش بدین که کار قشنگ جا بیفته. تا جایی که دوست دارین میتونین نوکش بیارین، اینجوری بکشین بخار بدین. این قسمت درزاشو قشنگ با دست اینجوری باز کنین، بخار بدین که قشنگ فیکس بشه. لباستون آماده برای استفاده میشه. این هم از نتیجه نهایی کار که بعد از یک بخار دادن و یه ذره دکمم زدم اینجا. ببینین این قسمت ها خودش به عنوان جای دکمه استفاده میشه، یعنی کافیه که این دکمه بره توی این قسمت، به راحتی دکمه ریز انتخاب کنین، خیلی کارتون جذاب و دوست داشتنی میشه. ببینین توی تن خیلی شیک وای میسته و این قسمتی که درز کار بود رو ببینین با بخار دادن به راحتی این قسمت خطشم از بین میره. خیلی کار لخت و سبکی میشه توی تن. من یقه تا این قسمت 6 سانتی که گفتم تا اینجاها برای من توی تن نشسته. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. من سعی میکنم یه پلیلیستی هم تهیه کنم که بلوزای قلاب بافی رو همه رو بذارم توی اون پلیلیست. حتما چک کنین. کانال اگه سابسکرایب نکردین کار انجام بدین، زنگوله پیجم روشن کنین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.